بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا یعنی همو بلدینگ سفید قصر سفید که سید رضا وقت که MP بود به نام مذهب که سر اقتدار آمد نه دیگه ایرا دیده نقشه مخشی زیرا بالکل پرام بیز بود که ایرام یک تنبل خانه تیار کنه، لیکن من مردم پروپاگاندا مکات مگفتی که است یونیورسیتیه د PSDP شکسته رزیدنشل اسکول فار آرفنز است، یعنی اسکول که جای خواهم آوام داره بلده یتیما دیگه بلیزی خب نوش جان چی کمیشن قدر جور کد برما مرمیش هم جور نکده، سیوریج میوریج هم جور نکده، بلوک مشکلات داره. لیکن تازه ایره وزیر اعلی سرفراز بگتی یا لپٹ کا سٹکا کده که ما مردم را در خارج روزگار میدم دیگه علمینی بنیاد امزو تیار شده که اینا مزیر اشتا IT پارک دیگه در IT پارک نالی شما ما کم بیش تفصیل شمار مگم تازه سٹارت شده اونو کسته اونو گاردش کسته لیور نام داره لیور کسته اینجا گارد لگیده و گرچه اینجا اتاق قدر یعنی شمار لیور نشون میدیم لیور اینجا گارد لگیده دیگه اینجا کسته IT ریلیتید یک بلو کارا میشه هر چه قصد که دا IT ریلیتیده دیگه چونکه نو تبالی کار شروعه فرنیچر جور میشه ولدینگ میشه و وایرینگ میشه دیگه این توخین اینی بورد شه تو از این روزا بعد انشالله ایره افتتاح منه و اینجا که است دفتر یک دانه جرمن کمپنیه هومایه از اینتلیجنس آرتفیشال اینتلیجنس ریلیت هم دفتر شمایه و مختلف کمپنی‌ها اینجا که است مایه های دفتر CEO صاحب شسته اینجا غا تو خندرو فرنیچر میشه انشالله کار درو بسیار تا تیزی پیش موره یا اینجا که است تمام شما هر کس میتونه که اینجا باید اگر آنلاین بیزنس منه هم مریض و دفتر داده میشه چونکه دفتر بسیار قدر اینجا شما خبر دارین که کمریزی بسیار زیاده نه اینجا دفترها داده میشه اینجا مختلف کمپنی هم آیا پبلیک پرایویت پارتنرشیپ در بنیاد ازی که است اینی دی حالوی کوی دیگه ای کورا کٹ خودشون خبرن که کروڑا روپیه خدا خرابار به بلیزی خرج کرد اینالی اینی را گورنمنت که است میخواه که بذریعه زی برای مردمی با خدمت کنه و خب ما دو کار نداره که حکومت قضیه دیگه چی استفاده مونه نفرای حکومت از اینا چی فایده بالمونه ما شما خالی امیر توخنی که ما ازی چی قصد فایده بال میتنی اینالی اینی در منطقی از ما شما اگر چی بلدی از ما خنی خالی بلدی از ما باشه نه چون بس پیسی حکومت جور شده ای بلدینگ ده اختیاری حکومت ده بس حکومت که است برای یک غازره جور نکده ایره اول اگر بلیزی روز پروگرام مشد خو خیر مو خودون مزي استفاده مکدی علم مو بخیلی نه پیسې حکومت ده حکومت کې است ایرو بلدی تمام دنیا جوانای پاکستان بلوچستان استفاده منه منیزی کې است اینا مکسای کې د IT مربوط کارامونه اونار دفترم داده میتونه آنلاین کاروبار را اینا راهنمایی میتونه هر کس که آنلاین کاروبار منمای از اینجی باز اینا کورس مورسم شروع مونه اینا لیه چیز را شما دیاد خود بگیرین هر کس که کامپیوتر بلده دا IT و شروع داره کارای IT را خوب بلده دیگه اونا کسته مهربانی کده وش کسته نمزی بگیره از اید بعد ای افتتاح میشه این خودی سرفراز بگتی افتتاح مونه از اید بعد کسته بخیر اینجی دفتر باقاعده کار شروع کنه اینجا جواب هم قدره و کار یاد گرفتو هم قدره دیگه ما امو کورساره که اینا هست فیس میگره ما ازال قد شما وعده منم هر کس که واسه چی نبود ما کوشش منم که فیس چی بیدم اگر کم زیاد نتونستم کم شی فیس بیدم دکترو بچه تمام شما کوشش کن که اینزی IT پارک فایده بالکن از این کس با این کار یاد بگیرن بله پای خستشین تاکه هر کس بتونه خود چی
روزگار خود کمایی کنه، محتاج کس نباشه. مو در این روزا چیز کار نی که یک آدم اگر چکنی سودا کدور شروع کرد بس دیگه مم کوشش نی چکنی سودا کنی. یک آدم اگر نان تاوگی شروع کرد دیگه مم نان تاوگی شروع نی. یک آدم اگر اوتل شروع کرد دیگه مم کار اوتل شروع نی. یک آدم اگر ریڈی لگن دیگه مم ریڈی می لگنی. یک آدم اگر ٹکی سودا کدور شروع کرد دیگه مم ٹکی سودا منی. باین اینی کارا ریلا که نزا خلق کار بگیرن. اینمی کٹا بلڈنگ را گورنمنٹ میں خایا کزی برے خاص طور پر بردے بچائے دکتور بچا و دکتور امزی علاقہ استفادہ کرنا واجی علاوہ زی بچائے اشاری کوئٹہ دکترو اشاری کوئٹہ باین من ہر کس کی آئی ٹی مائی ٹی ایکسپرٹ باین جی جوابم بریخ پیدا کرنا باین جی دیگا مزید کارار یاد بگرا باین بلے پای خستشن دیگا از بیکاری که است خص مردم نالم البته یک دختر 10,000 ټاونه جای اولاد بمشه ما قد زو وعده کدم که ما کرایه رفتم دویش از بروری تامزین جمع میدم و ما که است فیس شام میدم اگر دیگه کس تنیستم میدم دروغ نمیگم قد شما غاډم نمیزدم هرچند بر اولادار فیس شده ده تنیستم یک دوست ما خارج قد از ما وعده کده که اگر یو کس بخایا برای نان پیدا کدو یگو کورس کنه یگو برای اسکیل یاد گرفتو یگو جای ما رو کورس بنا فیس شمیده دیگه مو از یک جای شده کوشش بنی که من جارچ خساد ما فیس شده ده تنیستی البته هم قدری توان خو دیگه نه لذی خاطر ما شمار منگم کمزی فایده بالکن باین همین جی ازید بات که چیزا شد این افتتاح شد ازید بات باین دیگه این روی بوری که استونو خاطو و دیپتی دایرکتر دیگه او هم دی روزمره قدر تشویق کده مگه کی باین اینی که است مدام غزاله خو دیپتی دایرکتر دیگه تمام استاف شي هرچ قصص ده و بسیار خوش اخلاقا تمام شي باین تلزنا هر کدام شون باین که فور ویزیتم کنیم افتتاح کی شد بس خوب صحیح توجه بدین ما باز د اخیر شما خواهش می‌کنم که مهربانی کنید میرا نیرین که میجی جواب علی اون لایبرری دگار سیل کنه بلدی زموچی قسم کل خو کنجر جنگیا کدی بخشش باشه دیگه لفظ بدر مگم بسیار بدرنگا جنگا کدی من کل خو یک دیگه خور کوشش کدی به عزت کنی لیکن یک بچی ازای نال د لایبرری نه نه د لایبرری دگا اینی هم د جایز مو جوړ شده او یک دنه دوست ما از قوم دهواره ظفر نام داره خدمت یونیورسیتی میخوان 1982 83 دیگه برار از دکتر دونا دهوار قومی بلوچا که فارسی میگه نه او با زنده بنظیر ډیوټي بود موږ یک روز دغه کونسلر شوم د خاطو خدمت جان کده موږ بور ی هسپتال از مو ما اکتم که استوی خو جام کده ببر خانه خدګه اینجی چر اور دی نه فینالم ایتر بلې مردم مو غړ نس کی نه جایز مو لبای از استفاده کنی مو از دیگه چیزا که استفاده کده که لذی استفاده بتنی ما بازم بسیار عاجزانه از تمام شم خواهش نم جوانا اونا که د آی تی مای تی دلچسپی دارن د آنلاین کاروبار دلچسپی دارن باین هم زی استفاده کنید د امید خدا را ما امیدوارم که اینمی تا که خوب تا که وزیر اعلی تا که می حکومت غټ میزنه خوشم هم زغه ټایم زنه فایده بالکن دیگه سلامت باشین تمام شم یک جهان تشکر باز یعنی روی بروی زیر شمار نشون جور باشین تشکر